سلام و درود دوستان، من آقای نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. در ادامه مستندهای جنگل‌های هیرکانی و شمال کشور بعد از گذشت 3 روز همچنان به دنبال گونه هدفمون افعی قفقازی یا افعی حفره‌دار ایران هستیم. تنها افعی ایران که دارای زهر هموتوکسین و نوروتوکسین همزمان با هم هستش و جزء افعی‌های حفره‌دار هستش که به صورت حرارتی میتونه طعمه و شکارش رو تشخیص بده و همینطور حرارت محیط اطراف پیرامونش رو بسنجه. قراره در این چند روزی که اینجا هستیم به دنبال افعی قفقازی بگردیم تا اگر شانس با همون یار بود امروز بتونیم مجددا بعد از پیمایش پیداش کنیم، تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. با ما همراه باشید در این پیمایش تا در جنگل‌های هیرکانی در کنار زمین‌های چای که در این مناطق افعی قفقازی زیاد گزارش شده ما به دنبالش بگردیم و اون رو پیدا کنیم و تصاویرش رو ضبط کنیم و به شما نشون بدیم. در این پیمایش با ما همراه باشید. خب دوستان عزیز، در حال پیمایش هستیم در جنگل‌های هیرکانی در لابلای درختان و به دنبال افعی سرخ شمال کشور یا همون افعی قفقازی که تنها افعی حفره‌دار و پیتدار ایران هم هستش. در نگاه اول وقتی در لابلای درختان و بوته‌ها در حال پیمایش هستید ممکنه متوجه چیزی نشید، اما اگر کمی تیزبین باشید و هوش و حواستون رو دقیقاً جمع کنید همونطور که مشاهده می‌کنید روی برگ درختان یک گونه از حشرات استتار کرده، مانتیس یا نیایشگر یا آخوندک که به علت ترارنگی که داره و به علت اینکه برای این محیط فرگشت پیدا کرده و برای بقای خودش میتونه اینجوری استتار کنه در لابلای برگ‌ها و درختان. الان من اینو بگیرمش، ببینید از دوردست چیزی پیدا نیستش، ولی وقتی نزدیک میاد و بهش توجه میکنید میتونید مشاهدهش کنید. ببینید کاملا همرنگ برگ درختانه، مخصوصا وقتی یه ذره خشک شده باشن. این بالهاشو باز میکنه بیشتر مواقع و دیگه اصلا پیدا نیستش و کاملا شبیه یک برگ درخته. روی همین برگ درختان میمونه و از حشرات مختلف تغذیه میکنه، اونها رو شکار میکنه. یکی از شکارچیان بسیار ماهره که از بندپایان و حشرات دیگه تغذیه میکنه. ببینید چقدر زیباست، طرح و رنگ بسیار زیبایی داره، یک نمونه بسیار بزرگ و بالغه، تقریبا اندازه نصف کف دست منه. با این چنگال ها و دست هایی که داره که پر از خارهای تیزه طعمه رو محکم میگیره، نگه میداره و طعمه دیگه نمیتونه از دست و چنگال هاش فرار کنه و از طریق این چنگال ها طعمه رو میگیره و سریع با آرواره ها و فکش گازش میگیره و شروع به خوردنش میکنه از ناحیه سر. بارها دیده شده نمونه های بزرگش تونستن از مارمولک ها و یا از خزندگان بسیار کوچک هم تغذیه کنن. از نوزادان مارمولک و روی درختان و یا بوته ها تونستن از اونها هم تغذیه کنن و اونها رو هم شکار کنن. میبینید چقدر زیباست. این چنگال های محکمی که داره با خارهای تیزی که روشه، این خارها داخل بدن طعمه فرو میره و اون رو محکم نگه میداره. همونطور که ببینید برای بالا رفتن هم ازشون استفاده میکنه. یک نمونه بسیار جذاب و زیبا هستش. ما این نمونه رو رها میکنیم و ادامه پیمایش رو میپردازیم و قراره در جنگل های هیرکانی شمال کشور به دنبال افعی قفقازی سرخ یا افعی سرخ شمال کشور باشیم. با این مستند با ما همراه باشید. دوستان عزیز، دو گونه از متداول ترین مارهایی که در مناطق شمال کشور به خصوص در کنار دریای خزر میشه مشاهده کرد، مار آبی چلیپر و مار آبی ناتریکس هستش. دو گونه از مارهای کاملا بی خطر و غیر زهری که در این مناطق در کنار آبگیرها، رودخانه ها و در کنار دریا حضور دارد و از ماهیان دوزیستان و بندپایان اون مناطق تغذیه میکنند. عمده غذای اینها ماهی ها دوزیستان مثل قورباغه هستش و هیچ خطری برای انسان ندارن و به وفور در کنار آبگیرها در شمال کشور دیده میشن. از کشتن اونها پرهیز کنید
و سعی کنید که کاری به کارشون نداشته باشید. وسیله دفاعیشون فقط یک ماده بدبو هستش که از خودشون ترشح میکنن و ادای مارهای زهرگین رو در میارن. در بعضی هم مواقع هم خودشون رو به مردن میزنن و تنها وسیله دفاعیشون هم ماده بدبویی هستش که بهتون گفتم. خب دوستان عزیز، بالاخره بعد از گذشت 3 روز و پیمایش‌های طولانی مدتی که داشتیم در جنگل‌های هیرکانی، تونستیم افعی سرخ شمال کشور یا افعی قفقازی سرخ رو مشاهده کنیم. ببینید چقدر زیباست. یک افعی بسیار خطرناک که دارای زهر هموتوکسین و نوروتوکسین با هم هستش و میتونه گزش‌های بسیار خطرناکی رو رقم بزنه و عوارض ناگواری رو داشته باشه. ببینید چقدر زیباست. به علت رنگ سرخ و یا ارنبی رنگی که این افعی‌ها در این مناطق دارن، به راحتی میتونن در لابلای شاخ و برگ درختان و بر روی زمین استتار کنن و زیر بوته‌ها حالت چنبره زده داشته باشن و در اونجا استتار کنن و فردی که در حال تردد و رد شدنه اصلا متوجه حضور این افعی‌ها نشه و اونها رو نبینه و خدای نکرده اگر دست و یا پاش روی اونها بذاره دچار گزیدگی از این مارهای زیبا و بسیار خطرناک میشه. افعی قفقازی به مار زنگی ایران هم معروفه ولی با مار زنگی تفاوت‌های زیادی داره. افعی‌های قفقازی با مارهای زنگی از یک زیر خانواده هستن، اما تفاوتی که داره اینه که افعی‌های قفقازی دومشون زنگ نداره اما اون رو به سرعت تکون میدن و این رفتار برای تهدید کردن فرد مهاجم هستش و میخوام بهش هشدار بدن که نزدیک نیا، جلو نیا و ازش فاصله بگیرن. ببینید دومشو چقدر سریع تکون میده. این تکون دادن دوم در لابلای برگ ها و خشخش کردنش همانند صدای زنگ میمونه. ببینید این تکون دادن دوم در لابلای برگ های خشک بر روی زمین همانند صدای زنگ و یا مار زنگی میمونه و یک جورایی افراد فریب داده میشن و مورد فریب قرار میگیرن و فکر میکنن این یک مونه مار زنگی هستش. ببینید با چه سرعتی دومشو تکون میده. اینها نشانه تهدید این مار قفقازی هستش. افعی قفقازی سرخ نحوه تهدید کردنش به این شکله. پیت یا همون حفره حرارتیشو مشاهده کنید. وقتی بهتون گفتم یکی از مارهای پیت دار و حفره دار ایران هستش، ببینید یک حفره در زیر چشم و عقب حفره بینی قرار داره. بین حفره بینی و مردمک چشم اون حفره قرار داده و حفره حرارتی و پیت این مار هستش که پیت وایپر بهش لقب میدن. حفره حرارتی که حرارت اطراف محیط، پیرامون و شکار رو میسنجه و اون حرارت رو دریافت میکنه. دوستان بسیار حرکات سریعی داره. الان به تصویر توجه کنید. ببینید به شدت میتونه با سرعت زیادی حمله کنه به سمت مهاجم. ببینید سرش رو سریع پرتاب میکنه و مسیرش رو عوض میکنه. ببینید چه چهره خشن و زیبایی داره. مناطق پراکندگیش رشته کوه البرز و جنگل‌های هیرکانیه و به همین دلیل که بهتون گفتم چون پیت حرارتی داره، ببینید چقدر سریع سرش رو تکون میده و جهتش رو تغییر میده. کاملا حواسش به گوشی موبایل و لنز دوربینه به خاطر حرارتی که از پشت گوشی به طرفش صادر میشه و شیشتونگ حواسش به سمت لنز دوربین هستش. واقعا چهره خشن و زیبا و ترسناکی داره. و برخی افراد فکر میکنن که اینها مارهای زنگی هستن اما دومش هیچ صدایی نداره، فقط به صورت اونو تکون میده تا به مهاجم هشدار بده. اگر فرد مهاجم به اون حرکت توجهی نداشته باشه، مار اونو مورد گزش قرار میده و عوارض ناگواری رقم میزنه. ببینید چقدر زیباست. افعی‌های قفقازی در ییلاقات رشته کوه البرز پراکندگی دارن و همینطور در جنگل‌های هیرکانی در ارتفاعاتش، اما مشخصش اینه که افعی‌های سرخ شمال جثه‌های درشتر و بزرگتری دارن و میتونن گزش‌های خطرناکتری رو رقم بزنن و افعی‌های رشته کوه البرز در ییلاقاتش جثه‌های کوچکتری دارن و طرح رنگ خاکستری یا قهوه‌ای رنگ. ببینید چقدر زیباست این افعی. این یک نمونه بالغش هست و ما تونستیم بعد از گذشت 3 روز پیمایش این افعی زیبا رو مشاهده کنیم. رفتار بسیار آرومی داره دوستان و اصلا گونه تهاجمی نیستش، چون همونطور که مشاهده میکنید به آرومی در لابلای برگ‌ها و بوته‌ها استتار میکنه و مخفی میشه و سعی میکنه از جوندگان و بندپایان تغذیه کنه
بنابراین گونه ماری نیستش که بخواد رفتار تهاجمی داشته باشه و با انسان تعامل زیادی داشته باشه. متاسفانه به علت اینکه در جنگل‌های هیرکانی گونه مارهایی که شباهت دارن به افعی قفقازی و غیر زهری هستن زیاده، مثل مار موشخوار و یا مار دیون، مار درختی دیون، برخی افراد وقتی این مار رو یعنی افعی قفقازی رو مشاهده میکنن فکر میکنن که یک مار بی خطر و غیر زهری هستش و سعی در گرفتن اون دارن که دچار گزش و گزیدگی از طرف این مار میشن. دوستان عزیز، وقتی شناختی روی گونه‌ای ندارید بهتره که از اون فاصله بگیرید و با مشاهده کردنش سعی در گرفتن لمس کردن اون نداشته باشین تا از بروز همچین اتفاقات ناگواری جلوگیری بشه. دوستان، نحوه مشخصه افعی قفقازی اینه که تنها مار زهراگین تنها گونه افعی ها هستش که پولک‌های سرش درشته همونطور که مشاهده میکنید و جزء گونه مارهای زنده‌زا هستش. این ماری هم که ما پیدا کردیم تقریبا میخواد به پوست بره، چون دیگه الان اواخر فصل تابستان هستیم و مارها میخوان کم کم دیگه با سرد شدن هوا آخرین پوست اندازی خودشون انجام بدن و به خواب زمستونی برن. ببینید پولک‌های سر درشت داره. افعی قفقازی یک مار پیت وایپر هستش و جزء افعی‌های حفره‌دار، تنها افعی حفره‌دار در ایران که پیت حرارتی داره افعی قفقازی هستش. هم نمونه هایی که در شمال کشور هستن، هم نمونه هایی که در رشته کوه البرز. اگر مشاهده دوستان، این همونطور که مشاهده که داخل تصویر پیت حرارتیش هستش که بالای سوراخ بینیش قرار داره، یک حفره‌ای که از اون میتونه حرارت محیط اطراف خودشو و حتی شکارشو بسنجه. افعی قفقازی جز مارهای زنده‌زاست و نوزادان خودشو در اواخر فصل تابستان به صورت زنده به دنیا میاره. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. خیلی ممنون میشه که ما و تیممون رو حمایت کنید و با حمایت‌های شما میتونیم فعالیت بسیار مستمرتر و قوی‌تری داشته باشیم و این گونه‌های جانوری خاص رو که کمتر کسی بهش پرداخته بیشتر به شما معرفی کنیم و اطلاعاتمون رو در اختیار شما بذاریم. لطفاً با حمایتاتون به ما انرژی بدید تا ما بتونیم فعالیت بهتری داشته باشیم. من آیین نیکخان هستم از چنل نیک وایپرز. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با ما همراه بودید.